دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمع صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. کاش هیچ وقت شب نمیشد. کاش راهی بود تا دوباره حالم بد بشه و تیمور خان نتونه بهم دست بزنه. تو حال و هوای خودم غرق بودم که سر و کله عطیه پیدا شد. با دیدنم لبخندی به پهنای صورت زد و حال احوالمو پرسید. اما وقتی فهمید خان بهم دست نزده و شب تا صبح مراقبم بوده خیلی تعجب کرد و گفت: نفیسه، ببین چطور مهرت به دل خان افتاده که با اون وصفی که من ازش شنیدم تونسته ازت بگذره و تازه بالا سرت هم بیدار بمونه. اما حواستو خوب جمع کن. نباید از محبت خان سوء استفاده کنی. هر چی که بشه امشب باید کارو تموم کنی. نباید بهونه دست فیروزه خانم بدی. آخه من داشتم می اومدم سمت اتاقت، ندیمش داشت اون اطراف فرسه میزد. شک ندارم فیروزه خانم فرستادتش تا بفهم شب چی شده. نمیدونم چرا یهو با حرفای عطیه یاد ماجرای روز عقد و کاری که فیروزه خانم کرده بود افتادم و هول افتاد به دلم. قبل از اینکه فرنگیز حرفی از شب عروسی واسم بزنه اهمیتی به کاری که فیروزه خانم کرده بود نمیدادم. اما بعد از حرفای آبجیم و یادآوری اون لکه هایی که اون روز داشتم ترسی تو دلم لونه کرده بود و حالا که فهمیده بودم عطیه همه جور پشت منه و حتی برام جوشونده آورده تا زودتر ماهانه بشم، تصمیم گرفتم دلو به دریا بزنم و همه چیزو بهش بگم. نفس عمیقی کشیدم و ماجرای اون روزو مو به مو براش تعریف کردم. با تموم شدن حرفم نگاهی به عطیه انداختم که رنگ به صورت نداشت. یکی محکم زد روی صورتش و گفت: خدا مرگم بده نفیسه، اینا رو باید الان بگی؟ ای وای، معلوم نیست چه بلایی سرت آورده زنی که باید همین الان به بلقیس خانم بگیم. خدا رحم کرده دیشب خان بهت نزدیک نشده، وگرنه رسوایی بزرگی به بار می اومد. منی که هنوز نمیدونستم چه اتفاقی افتاده واسم با تعجب گفتم: چرا؟ مگه فیروزه خانم چی کار کرده؟ عطیه با تردید گفت: من که درست نمیدونم، اما با این حرفایی که تو میزنی احتمالاً به دخترونگی آسیب زده. میخواسته کاری کنه که خان و خونوادش بهت بی‌اعتماد بشن و پست بفرستن خونه ی آقات. از اول باید میدونستیم این زن به این راحتی ها میدونو واسه حریف خالی نمیکنه. به ننم گفته بودم حتما زهرشو میریزه، اما دیگه فکرشو نمیکردم اینطوری. ترس به جونم افتاده بود. عطیه مدام تو اتاق راه میرفت و پیشنهادهای مختلفی میداد. یه بار میگفت دستتو ببرو قبل از اینکه تیمور خان بفهمه سری دستمال لکه‌دار کن و بده دستش. یه بار میگفت نه، اینطور به درد نمیخوره، باید یه جای دیگه ی بدنتو اینطور کنی. یه بار دیگه هم میگفت باید به بلقیس خانم همه چیزو بگیم تا کار از کار نگذشته از حیله عروسش با خبر بشه. بالاخره با مشورت با عطیه قرار شد اول کبرا خانمو از مسئله با خبر کنیم. به هر حال سنش بیشتر بود و اهالی عمارتو بیشتر از ما میشناخت. عطیه خیلی زود رفت و با مادرش برگشت. انگار تو راه ما همه چیزو برای کبرا خانم گفته بود. چون به محض اینکه وارد اتاق شد رو کرد منو گفت: باید به خانم بزرگ بگیم، هرچی نباشه اون مادر خانه، از ما بهتر صلاح کارو میدونه، عروس خودش رو هم خیلی خوب میشناسه. اول دلم نمیخواست بلقیس خانم چیزی بفهمه، اما کبرا خانم بهم اطمینان داد که هر اتفاقی بیفته بلقیس خانم پشت من در میاد و نیازی نیست نگران باشم. طرفای ظهر بود و بلقیس خانم واسه سر زدن به من اومده بود. عطیه دستی به بازوم کشید و با ایما و اشاره ازم خواست حقیقتو خودم بهش بگم و خودشم به بهونه سر زدن به بچه‌هاش از اتاق رفت بیرون. قلبم عین گنجیش تون تون تو قفسه سینم میکوبید و کف دستام خیس عرق شده بود. بلقیس خانم که انگار متوجه حال روزم شد با دقت نگاهی به صورتم انداخت و گفت: چیزی شدی نفیسه؟ چرا هنوز رنگ و رود پریده؟ مگه بهتر نشدی تو؟ لب گزیدم و حرفای عطیه رو به یاد آوردم. چند بار برام تکرار کرده بود که از کجا شروع کنم و حرفمو چطور پیش ببرم. واسه همین آب دهنمو قورت دادم و به سختی لب باز کردم و گفتم: من قبل از اینکه تیمور خانو ببینم خیلی ازشون میترسیدم، اما دیشب وقتی دیدمشون مهرشون به دلم افتاد. مطمئنم باهاشون خوشبخت میشم، فقط میترسم عمر این خوشبختی کوتاه باشه. بلقیس خانم با تعجب گفت: منظورت چی؟ کمی خودمو سر دادم سمتش و سعی کردم اول اعتمادش رو جلب کنم، همونطور که عطیه بهم گفته بود. واسه همین گفتم: من شما رو عین مادرم دوست دارم.
محبتی که شما تو این چند روز به من کردید مادرم توی این 12 سال بهم نکرده بود. احتمالاً خودتونم تو این مدت متوجه شدید که من با وجود اینکه 12 سالمه ولی اطلاعاتم در مورد زندگی زن و شوهر رو اصلاً کامل نیست. میدونید چیه مادر جون؟ شاید خنده‌دار باشه. ولی من اونقدر نابلدم که فکر می‌کردم وقتی زن و شوهری ازدواج می‌کنن، وقتی از خدا بچه بخوام بهشون میده. تا اینکه عقد کردم و خواهر بزرگم در مورد شب عروسی برام گفت. تازه اصل ماجرا رو اونجا فهمیدم. به اینجای صحبتم که رسیدم مکسی کردم تا بتونم جملات رو ردیف کنم و با تردید ادامه دادم. من یعنی چطور بگم؟ یعنی روزی که به عقد تیمور خان در اومدم هنوز چیزی از این ماجراها نمیدونستم. بعد از عقد ننم گفت فیروزه خانم کارم داره. منم رفتم تو اتاق و دیگه تموم ماجرا رو مو به مو براش تعریف کردم. حواسم بود که اخماش رفته بیشتر تو هم میرفت و از صدای نفساش متوجه میشدم که عصبانیتش لحظه به لحظه بیشتر میشه. حرفم که تموم شد تموم جرأتم رو جمع کردم و نگاهی به بلقیس خانم انداختم. دستش رو مشت کرده بود و صورتش قرمز شده بود. منم ناخودآگاه از ترس بود یا هر چیز دیگه‌ای گریم گرفت. چند دقیقه‌ای طول کشید تا بلقیس خانم به حرف اومد. نفیسه، خوب میدونی که به خاطر نسبت دوری که با خانواده‌ات دارم خیلی برام عزیزی. از همون اولم اگه شوهرم اصرار نمی‌کرد که تیمور باید با فیروزه که پدرش خیلی ثروتمند و مقامدار بود ازدواج کنه، من دلم می‌خواست یکی از خواهرات یا دختر خاله‌هات عروسم بشن. در کل دلم می‌خواست عروسم از قوم و خویش خودم باشه، اما نشد. با این حال فیروزه چند سال عروس این خونه است. وقتی خودش خواسته برای شوهرش زن بگیره، دیگه دلیلی نداره همچین فتنه‌ای بپا کنه. توقع همچین حرفی رو نداشتم، واسه همین کمی دست باچه شدم و گفتم به خدا من دروغ نمیگم. بعد از اون جریان دل درد گرفتم. ولی فکر می‌کردم چیزی نیست. اما وقتی حرفای خواهرامو شنیدم، ترس برم داشت و امروز بالاخره دلو به دریا زدم و ماجرا رو واسه عطیه گفتم. بلقیس خانم با تردید از جا بلند شد و انگار که حرف منو باور نکرده باشه گفت خیلی خوب. من بعید میدونم فیروزه همچین کاری کرده باشه. تو هم نمیخواد نگران باشی. فیروزه میدونه تاوان همچین خطایی چیه و هرگز دست به این کار نمیزنه. درسته هوای توه، اما اونقدر هم آدم بیرحمی نیست که به ذلت و بی‌آبرویی شوهرش راضی بشه. شاید به قول خودت معاینت کرده تا خیالش راحت بشه. هرچند که برای این کار باید قابله می آورد. نه که خودش دست به کار بشه. به هر حال خودش هم میدونه این کار ممکنه به قیمت جون تو تموم بشه. در مورد این موضوع هم من بعد با کسی حرفی نزن. امشب کارو تموم کنی تا دهن دوست و دشمن بسته بشه. اینو گفت و از اتاق بیرون زد. با حرفاش منم کمی خیالم راحت شد. یعنی اونقدر بچه و خام بودم که فکر نمی کردم فیروزه خانم بتونه اونقدر بیرحم باشه. تا شب هر طور بود خودمو سرگرم کردم. دوباره عطیه اومد و همونطور که موها و صورتمو درست میکرد در مورد حرفای بلقیس خانم پرسید. منم همه رو براش گفتم. اونم به هم دلداری داد و با گفتن اینکه حتما بلقیس خانم درست میگه و فیروزه همچین کاری نمیکنه خیال منو راحت کرد. اما هرچی هوا تاریک‌تر میشد دلهره و نگرانی منم بیشتر میشد. بالاخره از پشت پنجره قدی اتاق تو تاریک و روشنی نور فانوسای حیاط اسب خانم مباشره شدیدم. مردی بهشون نزدیک شد و افسار اسب از دستشون گرفت. خان چند کلمه‌ای با مرد و مباشرش حرف زد و بعد از شستن دستاش به سمت اتاق من اومد. اون شب شاید یکی از بدترین و سخت‌ترین شبای عمرم بود. تا اون روز فکر می‌کردم سختی‌ها تموم شده و از نظرم روزای سخت زندگیم همون روزایی بود که از فرط گشنگی تا صبح خوابم نمی‌برد. یا روزایی که سر چشمه لباسا رو می‌شستم و دستام ترک برمی‌داشت. یا وقتی ننه از سر نداری و خشم با دمپایی میافتاد به جونم. اما اون شب انگار تازه فهمیدم سختی یعنی چی. تازه فهمیدم خوشی فقط غذای خوب خوردن و خوب پوشیدن نیست. حسرت می‌خوردم برای همون روزای بی‌دغدغه‌ای که تو خونه آقام داشتم و قدرشو ندونسته بودم. برای همون حس گرسنگی، واسه همون لباسای کهنه و پتوهای وسته پینه شده. حسرت دعوا سر یه دونه قند اضافه تو پیاله که گاهی ننه از دستش در میرفت و هر کدوم از ما برای داشتن اون حب قند به جون هم میافتادیم. حالم بد شده بود. تیمور خان رنگش پریده بود. فهمیدم اتفاق بدی برام افتاده. هیچ وقت نفهمیدم که فیروزه خانم اون روز تو اتاق چه بلایی سرم آورد. هر چی که بود به مراد دلش نرسیده بود. چون من از فرط ریزی داشتم از حال میرفتم. درد بدی تو کل وجودم پیچیده بود و گریم لحظه‌ای بند نمی اومد.
تیمور خان وقتی حال و روزمو دید اول ننش رو خبر کرد و بعد بلافاصله یکی رو فرستاد پی قابله. بلقیس خانم ترسیده تلاش میکرد تا اون ریزی رو بند بیاره. اما کاری از دستش ساخته نبود. مدام زیر لب خودش رو لعن و نفرین میکرد و از خدا طلب بخشش میکرد. قابله 1 ساعتی تلاش کرد تا بند بیاره. اما موفق نشد. منم اونقدر حالم بد بود که اصلا نمیفهمیدم اطرافم چی میگذره. انگار تب داشتم و از درد دیگه حتی جونی برای ناله کردن نداشتم. فقط هر از گاهی که لای چشممو باز میکردم عطیه رو با صورتی خیس از اشک بالای سرم میدیدم. اول فکر میکردم دارم میمیرم و راستش خوشحال بودم. چون هر چیزی که منو از اون درد و تکرارش رها میکرد قطعاً باعث خوشحالیم میشد. حتی اگه مرگ بود. هر چی که بود حالم اونقدر بد بود که تیمور خان فرستاده بود دنبال پسر خانه ده بالا تا اتومبیلش رو بیاره و منو به شهر ببرن. عطیه میگفت کل عمارت فهمیده بودن چی به سرت اومده و به جز فیروزه خانم و آدماش همه نگرانت بودن. میگفتن بی جونت رو تیمور خان گذاشت توی اتومبیل و خودشم با نگرانی کنارت نشست و بی توجه به پچ‌پچ‌ها و نگاه‌های مردم از عادل خان خواست سریع به مریض خونه شهر بره. چشم باز کردم توی اتاق با دیوارای سفید روی تخت فلزی خوابیده بودم و دردم انگار از بین رفته بود. تو مریض خونه شهر بودم و چند تا پرستار بالای سر مریضای دیگه بودن. یکی از پرستارا با دیدن چشم باز من به سمتم اومد. دختر جوونی بود با صورتی روشن و لبخندی روی لب که تو اون سن منو یاد فرشته‌های داستانایی مینداخت که آبجیم گاهی وقتا واسم تعریف میکرد. دستی به موهام کشید و با محبت گفت بهتری عزیزم. سرمو به نشونه مثبت تکون دادم. دختر جوون همونطور که مچ دستمو گرفته بود و انگار داشت چیزی رو چک میکرد گفت وقتی آوردنت حالت خیلی بد بود. دکتر کم مونده بود شوهرتو از مریض خونه بندازه بیرون. اما شوهرت انگار واسه خودش کسیه. چون رئیس مریض خونه که اومد کلی تحویلش گرفت. گمونم جز خیرای اینجاست. خیلی هم اصرار داشت این ماجرا صداش بلند نشه. به هر حال الان وضعیتت بهتره. به مادر شوهرتم گفتم به خودتم میگم. اوضاع زیاد جالبی نداشتی. پرستار یه سری توصیه بهم کرد و کلی سفارش که مراقب خودم باشم و تا چند هفته غذاهای مقوی بخورم تا زودتر سر حال بشم. بعدم دارویی رو بخوردم داد و با گفتن اینکه فعلا استراحت کن از اتاق بیرون رفت. همون شب با اصرار تیمور خان از مریض خونه مرخص شدم و با کمک بلقیس خانم که گویا بعد از ما اومده بود سوار اتومبیل شدیم و سرمو تکیه دادم به پشتی صندلی و چشمامو بستم. آخه هنوز درد داشتم و تحت تاثیر داروهایی که بهم داده بودن گیج و منگ بودم. اتومبیل که جلوی در ورودی عمارت نگه داشت تازه متوجه شدم که رسیدیم. گویا میونه راه خوابم برده بود و همین خوابیدن و استراحت کردن کمی حالمو بهتر کرده بود. تازه وارد حیاط عمارت شده بودیم که چشمم به فیروزه خانم افتاد که با کینه عمیق نگاه میکرد. ما رو که دید پوزخندی زد و با چند قدم بلند بهمون نزدیک شد و من ناخودآگاه تکیه کردم به عطیه که تازه اومده بود کمکم. فیروزه خانم دست به سینه با پوزخندی مسخره خیره شد به صورت رنگ پریدم و گفت چه خبر مادر جون؟ عروس جدیدتون تو زرد از آب در اومد. بلقیس خانم نگاه بدی بهش انداخت و گفت چی میگی فیروزه؟ تو زرد یعنی چی؟ فیروزه کمی دست پاچه شد و گفت چه میدونم. این خاله خانباجی‌ها میگفتن تیمور خان این دختره رو کتک زده و از زور کتک‌های تیمور خان به این حال روز افتاده. خب حتما شبیه یه اتفاقی افتاده تو اون اتاق که تیمور خان این بلا رو سرش آورده. عطیه با آرنج ضربه آرومی به پهلوم زد و چشم و ابروی اومد. بلقیس خانم اما لبخند معناداری زد و گفت الکی اسم این دختر رو سر زبون ننداز. عروس هم ضعیف و کم سن بوده. بعدم رو به یکی از زنا که بعدم فهمیدم ندیمه مخصوص فیروزه است کرد و گفت دستمالو به خانومت نشون دادی؟ فرستادی واسه مادر نفیسه تا خیالش راحت بشه؟ اینا رو گفت و منتظر جواب نمون و اومد جلو و شخصا دست انداخت زیر بازوی من و کمکم کرد از پله ها برم بالا. درد زیادی داشتم اما این درد رو دوست داشتم چون میدونستم تا زمانی که درد داشته باشم تیمور خان سمتم نمیاد. راستش هستنم برام مهم نبود که تیمور خان شبا رو پیش فیروزه باشه. در اصل حتی خوشحالم میشدم اگه منو تنها بذاره و شب و تو اتاق هوام به صبح برسونه. از فردای اون روز اما زندگی برای من شکل جدیدی گرفته بود. تیمور خان به خاطر تشرای دکتر و پرستار و حرفای مادرش دیگه سمت اتاقم نمی اومد و فیروزه خانم خوشحال از اینکه من نتونستم شوهرش رو از چنگش در بیارم بهم طعنه میزد
و مدام به بلقیس خانم میگفت مادر جون، این بود اون عروسی که تعریفشو میکردید، اینو که یه شبه پسرتون ازش سیر شد. منم دعا میکردم واقعا تیمور خان ازم سیر شده باشه. حاضر بودم هر کاری بکنم اما دیگه اون شب تلخ و تجربه نکنم. ولی تیمور خان منتظر تموم شدن دوره ماهانم بود تا دوباره بیاد و جهنم و جلوی چشمام بیاره. سخت بود تحمل شبایی که تیمور خان تو اتاقم بود. اصلا انگار اون مرد مهربونی که در طول روز اگه یه بادو میخورد یکی هم کف دست من میذاشت و مدام سر سفره با وجود چشخوره های فیروزه خانم حواسش به خورد و خوراک من بود، با مردی که شبا به اتاقم میومد فرق میکرد. گاهی فکر میکردم تیمور خان شبا بعد از تاریکی هوا وقتی آخرین فانوس اتاق خاموش میشه تبدیل به یه هیولا میشه، تبدیل به آدمی که اصلا به اون آدمی که در طول روز میدیدم شباهت نداشت. میشد مردی بیرحم و خشن که نه به ناله های از سر دردم توجهی میکرد نه به گریه های از سر استیصالم. بعدم عین بچه‌ای که کتکش زده باشن و دلشو بخوام با یه آب نبات به دست بیارن سعی میکرد با حرفای قشنگ و دادن پول و پارچه دهنمو ببنده و دلمو به دست بیاره. اما چه به دست آوردنی؟ وقتی هر شب ازش بیزارتر میشدم. دردی که از شب اول گریبان گیرم شده بود انگار برای همیشه موندگار شده بود. همیشه تو قسمت لگنم احساس درد و سوزش داشتم و نمیدونستم دوای دردم چیه. داروهای گیاهی که عطیه برام از قابله میگرفتم دردم و تسکین نمیداد. گاهی شب تا صبح از درد گریه میکردم و گاهی لعنت میکردم با اسوبانی زندگی نکبت بارم و تنها وقتایی دردم کمتر میشد که چند روزی از تیمور خان خبری نبود و شباشو پیش فیروزه خانم سپری میکرد و بالاخره من میتونستم نفس راحتی بکشم. تازه همون شبا هم گاهی نصف شب پنهون از چشم فیروزه خانم میومد سر وقتم. منم طبق توصیه های ننه هر چی میگفتم چشم و اعتراضی نمیکردم به اون وضعیت اسفبار. شایدم به خاطر همین گوش به فرمان بودنم بود که چشمش همیشه دنبالم بود. یا به قول خودش به خاطر کم سن و سال بودنم. عطیه میگفت حتما فیروزه اون روز بعد از عقد بلایی سرت آورده که وقتی تو رو با اون حال و روز تو بغل خان دیده فکر کرده خان بلایی سرت آورده. و مدام به هم تأکید میکرد هم به دهن فیروزه نذارم و تا جایی که میتونم ازش دوری کنم. منم راستش دنبال دردسر نبودم. یعنی همون دردسری که شبا مجبور به تحملش بودم برام بس بود. و دیگه نه جونی برای مقابله کردن با فتنه های فیروزه خانم داشتم و نه اصلا حال و حوصله‌ای برای دهن به دهن شدن با هووم. فیروزه هم مشخص بود از ترس بلقیس خانم جرأت نداره دشمنیشو با من علنی کنه و به همون طعنه و فتنه های زیرزیرکی بسنده میکرد. یعنی حداقل من اینطور فکر میکردم و از نظرم کل هدفش این بود که منو از چشم همه بندازه. اما من اونقدر سرم تو کار خودم بود و باهاش بحث نمیکردم که موفق نمیشد. گاهی وقتا رو سکوی گوشه حیاط میشستم و با حسرت به بازی دختر بچه‌های کلفت نوکرا نگاه میکردم. به زندگی بی دغدغه اونا حسادت میکردم و شاید اونا حسرت زندگی منو داشتن. اون موقع ها زن خان بودن عرش و قرب بالایی داشت، مخصوصا اگر یکی از رعیت زن خان میشد. اون وقت خودش و خاندانش با سر میافتادن تو دبه عسل. خانواده منم از این قاعده مستثنا نبودن. آقا جون صاحب زمینای حاصلخیزی شده بود و تیمور خان به خاطر من دست برادر و دامادمونو گرفته بود و هر کدومو به کاری مشغول کرده بود. و خبر داشتم که وضع خانواده‌ام کاملا از این رو به اون رو شده. میدونستم صدق سر ازدواج منه که به نون و نوایی رسیدن. واسه همین گاهی خوشحال بودم. خوشحال از این که بعد از مدت‌ها زندگی روی خوشش رو به اونا هم نشون داده. و با خودم میگفتم نفیسه، اشکالی نداره. تو فدای خوشبختی خانواده‌ات شدی. اما گاهی هم بیزار میشدم ازشون. خصوصا از ننه که چشمش فقط طلا و جواهرات میدید و حال روز دخترش براش هیچ اهمیتی نداشت. همینطور از آقا جونم که اصلا براش مهم نبود دخترش تو اون عمارت چی به سرش میاد. و از تک تک اعضای خانواده‌ام که فکر میکردن بین همشون من خوشبخت شدم. این حس نفرتم درست زمانی که در اتاق باز میشد و سایه تیمور خان روی دیوار میافتاد میومد سر وقتم و وقتی میدیدمش دلم میخواست زار بزنم. دلم میخواست از دستش فرار کنم و سر به کوه و بیابون بذارم. برم جایی که دست هیچ بنی بشری بهم نرسه. اما راه فراری نبود. من عین پرنده بی پناهی بودم که اسیر قفس شده و هیچ راه فراری نداره. تیمور خان اما روزا اصلا شبیه به شبا نبود. یادم گاهی که از بیرون می اومد از همون در ورودی ساختمون عمارت صدام می کرد و تا می رفتم پیشش دست می کرد از تو جیبش مقداری خوراکی کف دستم می ریخت.
و با همین کارای ریز و درشتش محبتشو نشون میداد. ولی امان از شبا. کل بدنم کبود بود و متنفر شده بودم از شبایی که باید اون بلاها به روزگارم میومد. تو اون مدتم متوجه شده بودم که فیروزه حال روزش بهتر از من نیست. اما خب اون سنش بالاتر بود و بالاخره شاید تو این سالها به این روال عادت کرده بود. نمیدونم. اما اینا از کجا مطمئن بودم؟ از اونجایی که تیمور خان و بلقیس خانوم اصرار داشتن هم من و هم فیروزه تنها به گرمابه بریم. یعنی رفتن ما به گرمابه با دیگرون قدغن بود. فقط و فقط ندیمه شخصیمون میتونست همراهیمون کنه و روزایی که ما میرفتیم همون قروق ما بود. البته که قروق کردن هموم یه چیز مرسوم بود و من قبلتر از ازدواجم هم شنیده بود وقتی اهل عمارت قراره به هموم برن هموم قروق میشه واسهشون. اما خب شرایط من و فیروزه فرق داشت. یادمه گاهی که آستین لباسش کنار میرفت کبودی دستاشو میدیدم. یکی دو بارم تو گرمابه دیده بودمش. هرچی که بود راه فراری نبود. یادمه چند ماهی از عروسیمون گذشته بود و هوا رفته رفته داشت گرم میشد. متنفر بودم از سرمایه هوایی که انگار دردمو بیشتر میکرد. واسه اولین بار درست 4 ماه بعد از عروسیم ننم به دیدنم اومد. میگفت تو دیگه زن مردم شدی و زشت من راه و بیراه بیا مزاحم زندگیت بشم. فقط چند باری برادر کوچیکترمو فرستاده بود پیشم تا براش پول بفرستم. محبتش در همین حد بود. گاهی از رفتاراش تعجب میکردم. انگار حتی ذره‌ای هم زندگی من براش مهم نبود و جز پول چشمش چیز دیگه‌ای نمیدید. اون روز وقتی ننه اومد با وجود بی‌مهریای زیادی که ازش دیده بودم بازم با دیدنش روحم انگار تازه شد. دیدن ننه منو به یاد خاطرات خونه آقام مینداخت. به یاد روزای بی‌دغدغه‌ای که تو حیاط نقلی خونه آقام بازی میکردم و به یاد دعواهام با همیرا و میونه گرفتنای فرنگیس محکم در آغوشش گرفتم و زدم زیر گریه. دلم داشت میترکی تو اون عمارت بزرگی که عین قفس بود برام. ننه سریع پسم زد و محکم لبشو گاز گرفت و گفت خدا مرگم بده. مگه ننت مرده که زار میزنی دختر؟ خجالت بکش. تو دیگه زن خانی. به سختی جلوی گریه کردنم و گرفتم و گفتم خب دلم براتون تنگ شده بود ننه. 4 ماهه بهم سر نزدید. نگفتید این دختر زنده است یا مرده؟ ننه با غرور چارقدشو مرتب کرد و گفت کسی نیست یه لیوان شربت بده دست من؟ کلفتی نوکری چیزی نداری مگه تو؟ منو یه لنگه پا نگه داشتی اینجا سوال جوابم میکنی دختر؟ این به جای تعارف کردنته؟ با بغض اشاره کردم به عطیه تا از ننه پذیرایی کنه و خودم هم همراه ننه به سمت اتاق رفتم. برام سخت بود دیدن بی‌مهری ننه، اما بهش عادت کرده بودم. ننه وارد اتاقم شد و از اون پوسته مغرورش خارج شد و دستی به فرش کف اتاق کشید و تکیه‌شو به پشت سرش داد و با خوشحالی گفت به به چه اتاق قشنگی داری، چه فرشای خوبی. با این سر و وضع زندگی دلت واسه ننه تنگ شده؟ از بس احمقی. کنارش نشستم. دلم میخواست بغلش کنم اما جرأتشو نداشتم. واسه همین فقط پرسیدم دخترها چطورن؟ عروسا، بچه‌ها همه خوبن؟ آقا جون حالش چطوره؟ ننه بی خیال سیبی برداشت و همونطور که گاز میزد گفت خوبن، همشون خوبن. از خودت بگو. اینجا بهت خوش میگذره، مگه نه؟ طلای جدید انداختی گردنت. و دست انداخت زیر سینه ریز بزرگی که تیمور خان برام خریده بود و با ذوق گفت خوش به حالت نفیس. خان برات خریده؟ لبخند تلخی زدم. سینه ریزمو اصلا دوست نداشتم. برام یادآور خاطره تلخی بود. خاطره شبی که نفرتم به اوج رسیده بود. به یاد اون شب افتادم. یادمه تازه دورم تموم شده بود اما به دروغ به بلقیس خانم گفته بودم تموم نشده. تا تیمور خان نیاد سر وقتم. تو اتاق نشسته بودم و سرم گرم گلدوزی بود که در اتاق باز شد و تیمور خان وارد شد. برای لحظه وحشت کل وجودمو گرفت. اما با خودم گفتم بهونه میارم و دست به سرش میکنم. تیمور خان اما فانوس روی تاقچه گذاشت و ترکه رو به دست گرفت. با ترس ایستادم و نگاش کردم. به سمتم اومد. تو تاریک و روشنی اتاق دیدم که سفیدی چشماش چقدر قرمز شده. مچ دستمو گرفت و خواست منو به سمت تشک ببره که به سختی زبون باز کردم و براش توضیح دادم شرایطم چطوره. اما اون با صدای گرفته‌ای گفت 10 روز معطلم. چرا این بار اینقدر طول کشید؟ با ترس بهش گفتم نمیدونم. چشماشو ریز کرد و توی حرکت ناگهانی اومد سراغم و وقتی فهمید که بهش دروغ گفتم چنگی به ترکش زد و اولین ضربه رو نثارم کرد و اونقدر این کارو تکرار کرد که ناخودآگاه از درد از حال رفتم.
با وجود درد شدیدی که داشتم و از حال رفتنم بازم فهمیدم دست از سرم بر نداشته. مطمئن بودم اون مرد روانی که این بلاها رو سر زناش میاره. من بدبخت با تمام بچگی و بی تجربگی میدونستم رفتار این مرد عادی نیست. اما فریاد رسی نداشتم و مجبور بودم سکوت کنم. اون شب شاید بدترین شب عمرم بود. البته که هر بار تیمور خان بلایی سرم می آورد و من تازه میفهمیدم هنوز تا قعر جهنم کلی راه مونده. و دقیقاً فردای همون شب کذایی بود که موقع صبحونه دستی به رد زخمام کشید و گفت بشکنه دستم. ببین چه بلایی سر صورتت اومده. بعدم دست کرد و سینه ریز بزرگی رو از تو جیب کتش در آورد و بی توجه به تن لرزونم انداخت کردنم و گفت تو زن خوبی هستی نفیسه. اگه همیشه مطیع و حرف گوش کن باشی سر تا پا تو طلا میگیرم. ببین این سینه ریزو عینش و فیروزه هم داره. خیلی قیمتیه. کلی پولشو دادم. و بعدم انگار که نه انگار دیشب چه بلایی سرم آورده شروع کرد به خوردن صبونش و به منم میگفت بخور تا جون بگیری. بعد از اون روزم تیمور خان اصرار داشت که این سینه ریز همیشه گردنم باشه. سینه ریزی که بدون اغراق تا روی نافم می اومد. و اینطور شد که من مجبور بودم سینه ریزی رو که ازش بیزار بودم مدام تو گردنم بندازم. از علنگوهای دستمم که هر کدوم یادگار یه شب تلخ بود بدم می اومد. حتی از غذای مقوی که بعد از هر شب خوردم میداد بیزار بودم. آهی از ته دل کشیدم و خواستم حرفی بزنم که عطیه وارد اتاق شد. ننه سری پاهاشو جمع کرد و برای عطیه قیافه گرفت. سینی شربتو که جلوش گرفت چینی به بینیش داد و گفت دختر بهت یاد ندادن از قوم و خویش خانومت چطور باید پذیرایی کنی؟ نفیس این اون کلفتیه که بهت خدمت میکنه. آدم بهتر از این نبود. بلقیس خانم کجاست که من شکایت این کلفت دست و پا چلفتی رو بهش بکنم؟ عطیه طفلک که نمیدونست چرا اینطور داره شماتت میشه دست پاچه گفت تصدقتون بشم خانم. ننم داره شیرینی میاره. ببخشی تو رو خدا. الان میرم میوه و آجیلم میارم. بلقیس خانومم گفتن نیم ساعتی با دخترتون تنها باشید بعد بیاید نشیمن پایین. ننه بی حرف سری تکون داد و با حرکت ناشیانه دستش عطیه رو مرخص کرد. عطیه هم نگاه نگرانش رو به من دوخت. چش روی هم گذاشتم و اشاره کردم که نگران نباشه. عطیه که درو بست بی‌حوصله گفتم چی کار این بدبخت داری ننه؟ اینم یکیه بدبخت‌تر از من. بعدم مگه چی کار کرده؟ داره پذیراییشو میکنه دیگه. ننه رو ترش کرد و گفت خوبه کجا بدبختی؟ حکمت خدا رو ببین. از اون خونه یک کاهگلی که داشت رو سر تاوار میشد وارد همچین عمارت قصر مانندی شدی. از همه خواهراتم خوشبخت‌تر شدی. نوکر و کلفتم که داری. سینه ریز علنگواتم که چشم هر کس و ناکسی رو کور میکنه. خورد و خوراکتم که مهیاست. پس درد چیه دیگه؟ بی مقدمه لبه یه لباسمو زدم بالا تا ننه رد کبودی رو روی بدنم ببینه. و با بغض گفتم دردم اینه ننه. این. ننه اول شوکه شد ولی سری خودش رو جمع کرد و لباسمو کشید پایین و با عصبانیت گفت خدا منو مرگ بده با این بچه بزرگ کردنم. چه غلطی کردی که این بلا رو سرت آوردن؟ ای خدا ذلیلت کنه نفیس. چرا لال شدی؟ بگو ببینم چی شده. اشکم در اومد و با گریه گفتم تیمور خان اون این بلا رو سرم آورده ننه. به خدا من ازش وحشت دارم. شب که میشه انگار یکی دیگه است. ننه به خدا دووم نمیارم. بذار برگردم. کلفتی همتونو میکنم. فقط منو از اینجا ببر. نذار اینجا بمیرم. حرفم اما با تو دهنی محکمی که از ننه خوردم نصفمون. گریم اوج گرفت و خودمو عقب کشیدم که ننه با هرس گفت درد بی درمون بگیری از دستت راحت شم. آخه دختر یه نفهم. برگردی تو اون خراب شده چه غلطی بکنی؟ میفهمی زن کی شدی؟ زن خان. ای خدا مرگت بده. مگه شهر هرته که برگردی که زندگی هممونو خراب کنی؟ ببین منو نفیس. اسم برگشتو بیاری همین خان وسط حیات این عمارت چالت میکنه. بعدم آسایشو از ما میگیره. میفهمی؟ تا خونه ی آقا جون بودم کم کتک و تو دهنی نخورده بودم از ننه. اما درد اون تو دهنی انگار تا عمق جونمو سوزون. این که ننه آسایش خودش رو به آرامش من ترجیح میداد قلبمو میسوزون. با گریه گفتم به خدا زندگی الانم کم از مردن نداره. ننه من از شبا وحشت دارم. شب که میشه و تیمور خان میاد تو اتاقم انگار تو جهنمم. تا صبح 1000 بار قصد جونمو میکنم. ننه اما بی توجه به حال روز من دندوناشو به هم فشرد و محکم بازوی کبودمو گرفت و فشرد و زمزمه کرد حتما نافرمونی میکنی که این بلا رو سرت میاره.
از اولم میدونستم از توی چموش زن زندگی در نمیاد واسه خان. نفیسه، خوب گوشاتو باز کن ببین چی میگم. بخوای با بچه بازی‌ها زندگی ما رو خراب کنی، به خداوندی خدا قسم، زنده با دستای خودم از بینت میبرم. این کارو میکرد. اونقدر قسی القلب بود که میدونستم پاش برسه این کارو میکنه. خواستم جوابشو بدم که تقی به در خورد و عطیه و کبرا وارد اتاق شدن. ننه سریع تغییر موضع داد و دست دورشونم انداخت و محکم بغلم کرد تا کسی صورت خیز از اشکمو نبینه. و زیر گوشم سمسمه کرد: تمومش کن تا بی آبرو نشدی. بعدم با خنده گفت: دختره یه گنده دلش تنگ شده. از بغلش بیرون اومدم. از بغل سرد و بی‌مهر زنی که لیاقت اسم مادر رو نداشت. عطیه با دلسوزی نگام کرد. کم و بیش از دردام میدونست، اما به قول خودش کاری ازش ساخته نبود. ننه دولوپی شروع کرده بود به خوردن میوه و شیرینی و شربت و همزمان که داشت جیباشو پر از آجیل میکرد مدام در مورد فیروزه خانم ازم میپرسید اینکه چطور زنیه و کاری با هم داره یا نه. منم که حال حوصله نداشتم در مورد تنهایی فیروزه چیزی بگم، با گفتن اینکه فیروزه خانم کاری به کارم نداره سعی کردم بحثو عوض کنم. ننه اما کمی فکر کرد و گفت: اگه زرنگ باشی که نیستی، میتونی این زنو از زندگیت حذف کنی نفیسه. تو حمایت مستقیم بلقیس خانومو داری. کم سن و سالی. زودتر به یه بچه بذار بغل شوهرت، بعد دیگه دنیا مال توه. راحت میتونی این زنیکه رو از زندگیت بندازی بیرون. بی‌حوصله گفتم: درد من فیروزه نیست ننه. دوباره ننه رو ترش کرد. عقل نداری دیگه. عقل داشتی الان ارج و قربت از اون زن بالاتر بود. بدبخت. هرچی تو عزت و احترامت بیشتر بشه، ما هم زندگیمون بهتر میشه. به خودت فکر نمی کنی، به فکر آقات و برادرات باش که تازه بعد عمری دارن نفس میکشن. بعدم چادرشو مرتب کرد و دستی به جیبای پرش کشید و گفت: یالا پاشو یه دستی به صورتت بکش، بریم دیدن مادر شوهرت. زشته تا اینجا اومدم نبینمش. بریم هم اونو ببینیم، هم خودی نشون بدم به اون زنی که هوا برش نداره فکر کنه بی کس و کاری. تو که زبونت فقط سر من درازه. پس حداقل بذار اون بدونه که اگه خودت زبون نداری لااقل ننت هست که از حق و حقوق دفاع کنه. آهی کشیدم و متاسف از افکار ننه دنبالش راه افتادم. واقعا ننه زن نادونی بود. همه چیزو تو پول و ثروت میدید و حال روز هیچ کدوم از بچه‌هاش اصلا براش مهم نبود. ننه بی توجه به حال روز من با لذت به اطراف نگاه میکرد و مدام میگفت خوش به حالت. حیف که لیاقت نداری. جای گریه کردن و زانوی غم بغل گرفتن از این امارت و این زندگی لذت ببر. یا میگفت از بس خوردی و خوابیدی زده به سرت. زندگی داری که آرزوی هر زنیه. بعد تو جفتک میندازی. خلاصه که همینطور تو مسیر حرف میزد. عطیه که جلوتر از ما بود تقی به در نشیمن زد و با اجازه بلقیس خانم اول ننه و بعد من وارد نشیمن شدیم. بلقیس خانم مشغول قلیون کشیدن بود و فیروزه خانمم گوشه نشسته بود و داشت آجیل میخورد. ننه کمی خودشو گرفت و در حالی که پشت چش نازک میکرد واسه فیروزه، دست بلقیس خانمو بوسید و کنارش نشست. کمی که گذشت فیروزه با غرور گفت: خبری نشده هنوز. با تعجب نگاش کردم. مخاطبش من بودم. وقتی گیجی منو دید پوزخندی زد و ادامه داد: از 7 دولت آزاد این زن. مادر جون خبری نشد. عروس تابستان نیست. گفتم ننش اومده بهش سر بزنه، شاید آبستن باشه. بعدم نگاه پر از تحقیری به ننه انداخت و گفت: البته من خوب این گدا گشنه ها رو میشناسم. از جیب پر و دهن کثیفش معلومه واسه چی اومده امارت. ننه که حسابی خودش رو باخته بود با پشت دست سری دور دهنش رو پا کرد و نگاه بعدی به فیروزه انداخت. بلقیس خانم نیم نگاهی به من انداخت و گفت: حالا وقت هست. نفیسه جوونه. مطمئنم 1-2 ماه دیگه خبر خوشش رو به ما میده. ننه هم که با این حرف بلقیس خانم انگار شیر شده باشه سرخوش گفت: حتما همینطوره بلقیس خانم جون. من خودم 6 ماه بعد از عروسی آبستن شدم. اولی رو تازه زاییده بودم که دومی رو آبستن شدم. نفیسه هم حتما عین خودم میشه. چشم به هم بزنید چند تا بچه قد و نیم قد دورتون رو گرفتن و دیگه نمیفهمید شب و روزتون چطور میگذره. بعدم بلند شروع کرده یه حالت مسخره‌ای خندیدن و گفت: والا من همیشه یا تازه زاییده بودم یا آبستن بودم. ماشاءالله بچه‌هام هم همه سالم. به هر حال مادر شدن لیاقت میخواد. هر کسی هم لیاقتشو نداره. کاملا واضح و علنی داشت به فیروزه خانم طعنه میزد. نگاهم به فیروزه افتاد و واسه لحظه‌ای دلم واسش سوخت.
چشماش پر از اشک بود و دستاش میلرزید. بلقیس خانم هم زیاد از حرف ننه خوشش نیومد، اما خب چیزی نگفت و سینی چای رو جلوی ننه گذاشت و بحث و کشون به زندگی خواهرها و زمینی که تیمورخان به آقا جونم داده بود. حواس من اما به فیروزه بود که دیگه لب به چیزی نزد. بغض داشت و دستاشو مشت کرده بود. چند دقیقه این نشست و بعد انگار نتونه تحمل کنه با صدای گرفته‌ای گفت: مادر جون، با اجازهتون من برم. ننه اما دوباره به حالت مسخره‌ای خندید. کجا بری فیروز خانم جون؟ کاری نداری که، بشین حرف بزنی. بچه هم نداری که دلنگرونش باشی، بگم واسه خاطر اون میخوای بری. این بار اما فیروز ساکت نموند و با عصبانیت گفت: خیلی دور برداشتی. یادت نرفته روز عقد کم مونده بود پاهامو ببوسی؟ چشمت به 4 فرش و متکا افتاده، فکر کردی دخترت اینجا موندگار شده؟ نه جونم، بهتره بدونی دختر صدقه سر من اینجاست. من بگم تیمورخان تا شب نشده دخترتو پرت میکنه از این عمارت بیرون. ننه کمی آروم گرفت. انگار امید داشت بلقیس خانم جواب بده، اما بلقیس خانومی که من تو این مدت شناخته بودم حواسش بود کجا حرف بزنه و کجا حرف نزنه. واسه هر مسئله‌ای خودشو دخالت نمیداد. ننه که دید آرومه دور برداشت و صداشو برد بالا. و اما واسه من این رفتاراش عجیب بود. خودش 100 بار بهم گفته بود تا بچه دار نشدی احترام فیروزه رو نگه دار. اما الان صدای داد و بیدادش از 4 دیواری اتاق بیرون زده بود. تو اگه حرفت برای شوهرت ارزش داشت که خان سرت هبو نمی آورد. درخت بی ثمر رو باید از ریشه زد. اگه نگهت داشتم به خاطر نفوذ آقاته. ننه زیاده روی کرده بود. بلقیس خانم که عصبانی شده بود استکان شکوبی توی سینی و تشری به فیروزه زد. برو بیرون فیروزه. فیروزه دست به کمر با حرص گفت: من چرا برم مادر جون؟ این زنی که باید بره با دختر خرابش. به ولای علی قسم میگم تیمور بیاد این دختر رو از گیس آویزون کنه تا ننه یا هر جاییش دیگه جرئت نکنه به من بی احترامی کنه. صورتم خیس اشک شده بود. درد خودم کم بود، ننه به جای اینکه دردی از هم کم کنه اومده بود و داشت دردی به دردام اضافه میکرد. بلقیس خانم با عصبانیت از سر جاش بلند شد و دست انداخت و بازوی ننه رو گرفت و به سمت در خروجی کشوندش و گفت: برو منیژه، برو شر به پا نکن. ننه دستی به لباسش کشید و چادرش رو مرتب کرد، اما دست بردار نبود. واسه همین رو کرد به فیروزه و گفت: اولین بچه رو دختر من میذاره تو بغل شوهرت. بعد از اون میخوام ببینم شوهرت اصلا آدم حسابت میکنه یا نه. والا زن نازا و زبون دراز نوبره. هنوز حرف ننه تموم نشده بود که فیروزه خانم که معلوم بود حسابی عصبی شده با فریاد گفت: زندگی دخترتو رو سرش آوار میکنم. بشین و ببین چطور روزگارش رو سیاه میکنم. ننه در حالی که اوضاع رو کامل به هم ریخته بود دیگه چیزی نگفت و از نشیمن بیرون رفت. این زن همیشه همین بود. سرش درد میکرد واسه بحث و دعوا. اما دعوا با فیروزه عین دعوا با زنای کوچه و محله نبود. ننه که بیرون رفت فیروزه با خش در قندون رو برداشت و به سمت من بیچاره پرت کرد. سری سرم رو دزدیدم و سر قندون محکم به دیوار خورد. با وحشت نگاش کردم. رنگ به صورت نداشت و تمام جونش میلرزید. بلقیس خانم نزدیکش شد و خواست بغلش کنه که فیروزه محکم پسش زد و جیغ کشید: میگم آقام و برادرام بیان دمار از روزگارتون در بیارن. تو این امارت به من بی حرمتی میشه و شما هیچ حرفی نمیزنید. من درخت بی ثمرم. من لیاقت ندارم. میدم از همین درخت وسط حیاط آویزونش کنن تا بفهمه رعیت یعنی چی و خانزاده یعنی چی. تا بفهمه درخت بی ثمر کیه. زنی که تا دیروز آب دماغشو نمیتونست بالا بکشه حالا واسه من هار شده. هرچی بلقیس خانم تلاش کرد که فیروزه رو آروم کنه اما فایده نداشت و صدای جیغ و فریاد فیروزه لحظه‌ای قطع نمیشد. چند باری هم بلقیس خانم رو پس زد. بلقیس خانم هم که دید حریفش نمیشه خودش رو عقب کشید و با عصبانیت گفت: زنی که دیوونه شده. انگاری کاه و یونجش هم زیاد شده. حرف بلقیس خانم تموم نشده یه دفعه در اتاق به شدت باز شد و تیمور خان با خش وارد اتاق شد. با ورودش فیروزه ساکت شد و سرش رو پایین انداخت و خان در حالی که چشماش کاسه خون شده بود و عصبانیت از چهرش میبارید گفت: چه خبرت ضعیفه؟ چرا صداتو انداختی تو سرت؟ مگه من مردم که صدای جیغ و عوارتو 100 تا مرد غریبه بشنون؟ فیروزه هیچی نگفت، اما پوزخند روی لبش رو من متوجه شدم. خان که دید سکوت کرده رو کرده مادرش رو گفت: ننه تو بگو چه خبره؟ صدای این زن تا ورودی عمارت میاد. زن و مرد و پیر و جوون و خدم و حشم
همه جمع شدن ببینن چه خبره. این چه بی‌آبروییه که این رو انداخته. بلقیس خانم سری به نشونه افسوس تکون داد. چیزی نیست ننه. تو خودتو ناراحت نکن. زنن دیگه. بحث و دعوا میکنن. من خودم حلش میکنم. تو قصه. فیروزه نذاش بلقیس خانم حرفشو تموم کنه و با زبون درازی گفت: نه خیرم. من نیازی ندارم شما مشکلمو حل کنی. شما مشکل حل کن بودی جلوی دهن گشاده قوم و خویشتو میگرفتی تا هر چرند و مزخرفی رو به عروست نسبت ندن. بس دیگه. خسته شدم از این زندگی. از طعنه و کنایه ها خسته شدم. از پشت چشم نازک کردنای این دختره بی همه چیز امول خسته شدم. مادر این دختره دگوری اومده به من میگه بی لیاقت. به من میگه درخت بی ثمر. من دیگه نمیتونم این دختره رو تحمل کنم تیمور خان. نمیتونم بشینم و ببینم هر شب پیش این دختره. 4 ماه زنته. اگه بنا بود آبستن بشه تا حالا شده بود. اصلا این دختره ضعیفه. بنیه نداره بچه دارشه. متارکه کن. خودم میگردم یه دختر خوب واسط پیدا میکنم تا سر سال بچه رو بذاره بغلت. یه دختر که بنیه قوی داشته باشه تا بتونه واسط یه کاکلسری بیاره. تیمور خان که معلوم بود حسابی کلافه شده و به زور خودشو نگه داشته تا حرفای فیروزه تموم بشه با تشر گفت: دهنتو ببند فیروزه. دهنتو ببند و مزخرف نگو. نفیس زن منه. تا من زندمم زن من میمونه. فهمیدی؟ حالا هم جمع کنیم بساطتو گم شو برو تو اتاقه تا سیاه و کبودت نکردم. به جای فیروزه من بودم که اینه بید میلرزیدم و تو دلم ننه رو سرزنش میکردم که این چه بلایی بود به سرم آورد. مگه خیر سرش نیومده بود به هم سر بزنه و حالا احوالمو بپرسه. پس چرا با من این کارو کرده بود؟ پاهام قد میلرزید که دیگه نتونستم وایسم و همون گوشه این نشیمن رو زمین نشستم و کم مونده بود از ترس و وحشت خودمو خیس کنم. آخه تو تموم اون مدت هیچ وقت ندیده بودم که فیروزه خانم اونقدر بی‌پروا حرف بزنه و اعتراض کنه. همیشه احترام تیمور خانو نگه می‌داشت و حالا این رفتارش خیلی واسم عجیب بود. اما یه چیز دیگر رو هم تو این مدت متوجه شده بودم. اینکه فیروزه عاشق تیمور خان بود، در حالی که من از اون مرد بیزار بودم. فیروزه اما انگار اصلا کوتاه بیا نبود که دوباره قدلم کرد و فریاد زد: نمیرم تیمور. بعد از این یا جای من تو این خراب شده است یا جای این زن. اینو که گفتم اما خان انگار از کوره در رفته باشه سیلی اول رو حواله کرد بهش و فریادش آوار شد سرش که میگفت: صدا تو ببر زنی که چیه؟ دور برداشتی؟ زیاد لیلی به لالات گذاشتم فکر کردی خبریه؟ فیروزه اما بدون اینکه خم به ابرو بیاره پوزخندی زد و گفت: آره خیلی لیلی به لالام گذاشتی تیمور خان. خیلی هوامو داشتی. خیلی مرد بودی که از همون شب اول 18 عروستو سیاه و کبود کردی. بعدم آستینشو کامل زد بالا و رد کبودیای بدنشو نشون بلقیس خانم داد و با بغض گفت: ببین خوب نگاه کن. ببین شازده پسره چی به سر عروساش میاره. مگه من از روز اولی که اومدم تو این امارت ناز یه روز خوش داشتم. یه شب خواب راحت داشتم. چیه تیمور خان؟ فکر کردی روزا مهربونی و به همه کمک میکنی و سینی غذا میذاری جلو زنات از ظلم شبات کم میشه؟ فکر کردی راه و بیراه واسمون طلا میخری؟ یادمون میره که چه بلایی شبو به سرمون میاری؟ با این حرفش یهو تیمور خان خیس برداشت سمتش و دستشو گذاشت کنار گردنش و غرید: خفه شو زنی که. خفه شو تا همینجا چالت نکردم. پشتت به آقا تو برادرات گرمه. من اراده کنم همشونو پرت میکنم از اون ده بیرون ببینم بعدش میخوای به حمایتی کی صداتو بندازی رو سرتو اینطور جلوی من هوار بکشی. بلقیس خانم که معلوم بود دست باچه شده میونه رو گرفت و بعد از کلی بحث و دعوا بالاخره فیروزه با سیلی دومی که از خان خورد دهنش رو بست و در حالی که با نفرت به من نگاه میکرد ندیمش رو صدا کرد و از نشیمن بیرون زد. با رفتنش تیمور خان رو کرد به مادرش و با عصبانیت گفت: شما این زنو پررو کردی ننه. از اول شما هی گفتی هوای زنتو داشته باش. وگرنه من از همون اولم میدونستم که اگه به این جماعت رو بدم کلام پس مرک است. حالا هم خودت این زن چموشو رام میکنی. یه بار دیگه هم صداشو بشنوم چشم بندم رو بده بستونم با آقاشو پرتش میکنم از این امارت بیرون. تیمور خان اینو گفت و بی توجه به من از نشیمن بیرون رفت و درو محکم به هم کوبید. نمیدونستم حرفای تیمور خانو باور کنم یا حرفایی که بلقیس خانم روز عقد به هم زده بود. همون حرفایی که نشون میداد تیمور خان دلباخته فیروزه است و بلقیس خانم راهی نداره واسه بیرون کردنش. هرچی که بود با رفتن اون بلقیس خانم انگار که نه انگار اتفاقی افتاده باشه
نزدیکم شد و گفت چت شده دختر؟ چرا میلرزی؟ پاشو برو تو اتاقت. بعدم عطیه رو صدا زد تا منو به اتاقم ببره. لحظه آخر اما با جدیت گفت نفیسه، من حوصله ورود به این خاله خانباجی بازی‌ها رو ندارم. پس خودت با ننت حرف بزن و حساب کار رو دستش بده. بگو حق نداره بیاد امارت منو به عروسم توهین کنه. امروز به احترام تو و سن و سال چیزی نگفتم. میخواستم جلوی فیروزه قوم و خویشم رو خورد نکنم. اما سری بعد بخواد هوچیگری در بیاره و شر را بندازه، جور دیگه‌ای باهاش برخورد میکنه. جوری که تا عمر داره یادش نره. پس خوب حواستو جمع کن و به ننت حالی کن و اوضاع دستگیه. زیر لب چشم میگفتم و همراه عطیه به سمت اتاقم رفتم. اما الان مشکل من ننه نبود. حتی مشکلم بلقیس خانم و تیمور خانم نبودن. مشکل من و ترس اصلی فیروزه بود و اون نگاه نفرت انگیزی که بهم کرده بود و اون چیزی که به ننه گفته بود روزگارمو سیاه میکنه. از اون روز همش ترس اینو داشتم که فیروزه بخواد تلافی حرفای ننه رو سر من در بیاره. از سایه خودمم وحشت داشتم و تا جایی که میتونستم از فیروزه و آدمای دور و برش دوری میکردم. بعد از اومدن و رفتن ننه چند روزی فیروزه ساکت بود و نه حرفی میزد و نه کاری به کارم داشت و من ساده هم کم کم داشتم خاطر جمع میشدم که فیروزه منو تو اون ماجرا بی تقصیر میدونه. یادم اردیبهشت ماه بود. تازه از خواب بیدار شده بودم که با صدای ضربه‌ای که به در خورد از جا بلند شدم. 4 قدم و سرم کردم و در اتاقو باز کردم که همزمان با باز کردن در اتاق تکه کاغذی از لای در افتاد داخل. نگاهی به اطراف انداختم اما کسی اون اطراف نبود. با تعجب خم شدم و کاغذ رو برداشتم و بازش کردم. اگه میخوای از این زندگی نکبتبار خلاص بشی، بعد از ظهر بیا حیاط پشتی کنار درخت نارنج. من میتونم کمکت کنم از شر این دیو خلاص شی. با تعجب چند باری کاغذ رو خوندم. نمیفهمیدم کی و به چه قصدی این پیغامو واسم فرستاده. اما هرچی که بود دلهوری بدی به جونم انداخته بود. در اتاقو بستم و با ترس کاغذ رو ریز ریز کردم و ریختم توی ظرف آب و سری آبو خالی کردم توی باغچه. راهی اتاقم شدم. اون روز بعد از نهار اما این آدمی که خطا کرده باشه مدام اطرافمو نگاه میکردم و حس میکردم یکی داره با دقت نگاه میکنه و کارامو زیر نظر داره. تیمور خان عادت داشت بعد از نهار تو نشیمن چرتی میزد. بلقیس خانومم کنارش میشست و آروم آروم قرآن میخون. سفره که جمع شد زیر لب با اجازه ای گفتم و به سمت اتاقم رفتم. وسط راه اما پشیمون شدم. اگه واقعا کسی بود که میتونست کمکم کنه، اگه میتونستم از اون امارت خلاص بشم، نه، فایده نداشت. باید میرفتم. راهمو به سمت حیاط پشتی کش کردم، اما قبل از رسیدن به حیاط پشتی به وسوسم غلبه کردم و با قدمای بلند دوباره برگشتم سمت اتاقم. طرفای اسب بود که دوباره تقی به در خورد. عطیه تازه رفته بود به بچه‌هاش سری بزنه و من تو اتاق تنها بودم. سری رفتم در رو باز کردم، اما دوباره کاغذی جلوی در اتاق بود و کسی اون طرفا نبود. اما واسه یه لحظه حس کردم سایه کسی رو از گوشه ی دیوار دیدم. پا تند کردم تا ببینم کی کاغذو گذاشته، اما نتونستم ببینمش. واسه همین برگشتم تو اتاق و کاغذو باز کردم. این بار اینطور توش نوشته شده بود: تو هنوز سنی نداری. حیف تو نیست تو دست این دیو اسیر باشی. هر وقت بخوای من برای کمک بهت حاضرم. میتونم ببرم جایی که دست هیچ کسی بهت نرسه، خصوصا تیمور خان. لب گزیدم و روی زمین نشستم. نمیفهمیدم کی این نامه ها رو نوشته. آخه من توی اون امارت با هیچ کس رابطه ای نداشتم. سرم به کار خودم بود و جز عطیه و گاهی هم کبرا حتی با کسی حرفم نمیزدم. این سری هم دوباره کاغذ رو از بین بردم و پرده رو کنار زدم به امید اینکه ببینم این بار کی میاد کاغذ رو میذاره لای در. خودم هم جلوی پنجره نشستم و دستم و دور زانوام حلقه کردم و خیره شدم به بیرون. هوا رفته رفته داشت تاریک میشد و کم کم سر و کله تیمور خان پیدا میشد. هنوز درد ترکه‌ای که آخرین بار خورده بودم تازه بود. هنوز با دست زدم به بازوم درد بدی تو کل تنم میپیچید. صدایی تو سرم میگفت تا کی میخوای با این مرد زندگی کنی نفیسه؟ اگه واقعا یکی باشه که بتونه کمکت کنه، تو معطل چی نشستی اینجا؟ بچه بودم. فکر میکردم عین قصه هایی که ننه بزرگ خدا بیامرزم واسم تعریف میکرد، خدا فرشته نجاتشو از غیب واسم فرستاده و من با ترسم دارم فرصت نجاتو از دست میدم. اصلا انگار اون شب تحمل تیمور خان سخت‌تر از همیشه شده بود.
انگار بلاهایی که سرم می آورد دردشون بیشتر شده بود. شایدم طاقت من سر اومده بود. هر چی که بود به خودم قول دادم اگه یه بار دیگه کسی از اون نامه‌ها واسم فرستاد و خواست کمکم کنه دیگه معطل نکنم و خودمو از اون جهنم نجات بدم. چون خیلی خوب فهمیده بودم هیچ پشتیبانی ندارم. نه خانواده‌ای دلسوزی داشتم و نه کسی رو توی اون عمارت داشتم تا پشتم باشه و دردمو تسکین بده. حتی بلقیس خانومی که به ظاهر خیلی دوستم داشت و باهام مهربون بود. صبح روز بعد وقتی چشمامو باز کردم خبری از تیمور خان نبود. آبی به دست و صورتم زدم و لباس مرتبی پوشیدم و رفتم به اتاق غذاخوری. تازه از صبحونه خوردم برگشته بودم که دوباره کاغذی جلوی در دیدم. نگاهی به اطراف انداختم. کلفت و نوکرها طبق روال همیشگی در حال شستشو و تدارک دیدن واسه ناهار بودن. هرچی هم نگاه کردم کسی رو اون دور و بر ندیدم. یعنی کسی که رفتار مشکوکی داشته باشه ندیدم. کاغذو برداشتم و وارد اتاق شدم. این بار اینطور نوشته بود: از این راز به هیچ کس چیزی نگو. اگه میخوای نجاتت بدم باید دهنت قرص باشه. بعد از ناهارم بیا کنار درخت نارنج که منتظرتم. عرق سردی رو تنم نشسته بود. اگه خان میفهمید قصد فرار دارم زندم نمیذاشت. اما اگه توی اون عمارتم میموندم زندگی برام تلختر از زهر میشد. چه بسا که روزیم زیر دست تیمور خان تلف میشدم. تا ظهر 1000 بار تصمیم گرفتم و منصرف شدم. هر بار به زخمای بدنم و دردی که همیشه همراهم بود فکر میکردم تصمیمم برای رفتن قطعی میشد. اما درست لحظه‌ای که تصمیم به فرار میگرفتم چهره خانواده‌ام جلوی چشمم میومد. اگه من فرار میکردم و حتی اگه موفقم میشدم رسوایی این فرار و عواقبش دامنگیر خانواده‌ام میشد. از نهار اون روز هیچی نفهمیدم. اونقدر فکرم درگیر بود که بلقیس خانومم متوجه حال دیگرگونم شد و بعد از نهار که خواستم برم سمت اتاقم صدام زد و ازم خواست برم نزدیکش. وقتی صدام زدم ما ترس برم داشت. با خودم گفتم نکنه فهمیده میخوام فرار کنم. یادم بچه تر که بودم هر وقت کار خطایی میکردم همیرا یا فرنگیس ننمو با خبر میکردن و ننه واسه این که منو بترسونه میگفت من از چشمات میفهمم کار خطا کردی. و حالا من بدطوری میترسیدم که بلقیس خانومم از چشمام فهمیده باشه که تو سرم چی میگذره. کنارش نشستم و نفس عمیقی کشیدم و تلاش کردم به خودم مسلط باشم و همش داشتم فکر میکردم که اگه بلقیس خانم چیزی از اون کاغذو پرسید چی جوابشو بدم. بلقیس خانم کمی صبر کرد تا اتاق خالی بشه و بعد دستمو گرفت و آهسته گفت: نفیسه، حواست به موعد دورت هست؟ لب گزیده و آهسته بله‌ای گفتم. عقب که ننداختی هان؟ کمی فکر کردم. در حد 3-4 روز معمولا عقب مینداختم که خب طبیعی بود. واسه همین سری به نشونه نه تکون دادم. خیلی خوب، حاضر شو، 1-2 ساعت دیگه خبر کردم قابل میاد معاینت کنه. برو یکم استراحت کن. قبل از اومدنشم عطیه رو میفرستم سراغت. چشمی گفتم و از جا بلند شدم و به سمت اتاق خودم رفتم. اگه قصد رفتم به حیاط پشتی رو هم داشتم با حرف بلقیس خانم کامل منصرف شده بودم. 1 ساعتی توی اتاقم با دلهره منتظر اومدن قابله موندم. خودمم نمیفهمیدم نگرانیم بابت چیه هستن. من که از خودم بود بچه‌ی از تیمور خان نداشته باشم بلکه زودتر منو پس بفرستن خونه ی آقا. اما نه، استراب من واسه این بود که خوب میدونستم تو خونه ی آقام دیگه جایی واسه من نیست. اون ساعتها به هر سختی بود گذشت و قابله اومد. بلقیس خانم پشت سرش وارد اتاق شد و در و بست و عطیه رو هم بیرون کرد. تمام بدنم میلرزید. بلقیس خانم با دیدن حال روزم اخم کرد و گفت: چته نفیسه؟ مگه جن دیدی؟ بیا بخواب. قابله فقط میخواد یه نگاه بهت بندازه. با ترس دراز کشیدم و چشممو بستم. قابله دستی به شکمم کشید و معاینه‌ای کرد و طولی نکشید که صدای سردش به گوشم رسید که گفت: آبستن نیست خانم جان. این دختر خیلی بچه است. اصلا بهش نمیخوره 13 ساله باشه. بعدم کمی دست کرد و با تردید گفت: تمام بدنش هم که کبوده. بلقیس خانم با وحشت گفت: حواست باشه رقیه. حرف این عمارت رو بیرون ببری بعدش باید به فکر جای دیگه‌ای باشی واسه زندگی. اونا داشتن با هم حرف می‌زدن و من هولهولکی از جا بلند شدم و خودم رو جمع جور کردم. رقیه خانم اما مشتی به دهنش کوبید و با دلخوری گفت: خانم جان، من لاشم اگه بخوام از این عمارت حرفی رو جایی ببرم. من اگه می‌خواستم حرف برم و حرف بیارم که روز به هفته نکشیده کارمو از دست میدادم. بلقیس خانم در حالی که حسابی پکر شده بود گفت: خیلی خوب. فقط گفتم تا حواستو جمع کنی.
گفتی دوایی داری که میتونی بدی تا عروسم زودتر آبستن بشه. پس کو؟ آوردی؟ رقیه خانم از تو بغچه‌اش چند تا پاکت گذاشت جلوم و توضیح داد هر کدومو چطوری بخورم. و گفت خودشم هفته یه بار به هم سر میزنه و بعد از کلی سفارش خداحافظی کرد و رفت. در اتاقم که بسته شد، بلقیس خانم به سمتم برگشت و دستمو گرفت و گفت بچه ی اولو که بذاری بغل تیمور دیگه دلش نمیاد از گل نازکتر بهت بگه. به خدا قسم تیمور مرد بدی نیست. خودت تو این مدت خوب دیدی که چطور با رعیت جماعت با انصافه. چقدر هوای تو و فیروزه رو داره. اگه شبا هم رفتارش عوض میشه به خاطر غرورشه. از بس از گوشه و کنار بهش کنایه زدن که مردونگی نداره و بچهش نمیشه. واسه همینم پسرم به این حال و روز افتاده. سکوت کردم. حرفی واسه گفتن نداشتم. بلقیس خانم که سکوتمو دید دست کرد و علنگوی پهنی از دستش در آورد و انداخت دستم. علنگویی که اونقدر لغ میزد که تا آرنجم میرفت. علنگو رو تو دستم جا داد و گفت به خدا هواشو داشته باشی سر تا پاتو طلا میگیرم. خیال نکن از فیروزه کمتری. برا من تو از اونم عزیزتری. دختر ساکت و آرومی هستی و میتونی آرامش رو به امارت پسرم بیاری. فقط یه بچه براش بیاری دنیا رو برات بهشت میکنه. دیگه نمیذارم عذابت بده. باشه؟ با بغض چشم میگفتم و اشکی نشست روی گونم. آخه منی که هنوز چشمم دنبال خاله بازی و گرگم به هوا کردن بود و چه به بچه آوردن. اونم بچه ی تیمور خان رو. بلقیس خانم کمی دیگه پیشم نشست و نصیحتم کرد. برام ازم بودن و سازش کردن میگفت. از اینکه نباید حرف زندگی خصوصی مجایی بزنم و باید حواسم باشه عزت شوهرم رو حفظ کنم. میگفت زن و شوهر لباس تن همدیگن و باید عیب و نقص همدیگر رو بپوشونن. با تموم بچگیم داشتم به این فکر میکردم که پس چرا تیمور خان عیب نزایی فیروزه رو نپوشوند و برای پدر شدنش پا گذاشت رو دل زنش. بلقیس خانم که رفت بی‌حوصله دراز کشیدم و از تو صندوقم عروسک پارچه‌ای که یواشکی با خودم آورده بودم و بغل گرفتم و براش از درد و غصه هام گفتم. تو حال هوای خودم بودم که در اتاق باز شد و کمی بعد صدای عطیه به گوشم رسید. نفیسه جان، بیداری؟ این کاغذ جلوی در بود. هر زده از سر جان بلند شدم و عروسک و زیر بالشم هل دادم و سری کاغذ رو از دست عطیه کشیدم و با ترس گفتم بازش کردی؟ خوندیش؟ عطیه با تعجب گفت نه خانم جان، من که اصلا سواد درست درمونی ندارم. همش 6 سالم بود که اومدم امارت اربابی کمک حال ننم. نفس راحتی کشیدم و کاغذ رو تو لباسم مخفی کردم و گفتم باشه، میشه بری بیرون، میخوام تنها باشم. عطیه با کنجکاوی نگام کرد و گفت اون کاغذ چیه خانم جان؟ کی براتون خط نوشته؟ تا اون روز عطیه برام عین خواهر بود. هیچ وقت احساس نمی‌کردم که از من پایین‌تره و حتی کارهای شخصیمو هم خودم انجام میدادم. چون دلم نمیخواست اونو به زحمت بندازم. اما تو اون شرایط انگار دنبال راهی بودم که بیرونش کنم. یهو با غرور گفتم به تو ربطی نداره. از کی داری حساب پس میگیری؟ دلت میخواد کار تو از دست بدی انگار. عطیه که تا اون روز اینطور رفتاری از من ندیده بود، در حالی که تعجب کرده بود دست باچه گفت نه خانم جان، من غلط کنم از شما حساب پس بگیرم. ببخشید، اصلا من لال میشم. اینو گفت و با لحنی که دلخوری توش موج میزد با اجازه گفت از اتاق رفت بیرون. وقتشو نداشتم که به دلخوری عطیه فکر کنم. با رفتنش سری کاغذو بیرون آوردم. ساعت‌ها زیر اون درخت به انتظارت نشستم. دلم برا دیدن چشمات تنگ شده آهوی گریسپا. چندین و چند مرتبه اون نامه رو خوندم. با اونای دیگه فرق داشت. و همزمان با دلشوره‌ای که به جونم افتاده بود احساس می‌کردم یه حس خوبیم ته قلبم روشن شده. آخه هیچ کس تا اون روز اینطور ازم تعریف نکرده بود. تنها کسی که گاهی از صورتم تعریف می‌کرد فقط و فقط سمیه خانم زن همسایمون بود که میگفت چشمات از درشتی شبیه چشم گاوه. با خوندن چند باره اون نامه انگار کسی قلبمو چنگ زده باشه، ضربان قلبم بالا رفته بود و شوقی عجیب سر تا پای وجودمو گرفته بود. و اینطور شد که از اون به بعد روزی 2-3 مرتبه کاغذی جلوی در اتاقم پیدا می‌کردم. نویسنده کاغذها هم انگار خوب بلد بود چطور دل ببره ازم. دیگه حرفی از فرار نمیزد. یه روز از رنگ لباسم تعریف می‌کرد و روزی از گونه‌های گل انداختم. یه روز از پیچ و تاب موهایی میگفت که از پشت پنجره دیده بود و یه روز از چشمای خمارم تعریف می‌کرد. بچه بودم و احمق. فکر نمی‌کردم خوندن اون نامه ها هم خیانت به زندگی و شوهرمه. هرچند من تیمور خانو اصلا شوهر خودم نمیدونستم.
یعنی اصلاً معنی وفاداری و خیانت رو هنوز نمیدونستم. فقط روز و شب در انتظار این بودم که نویسنده نامه‌ها دوباره ازم بخواد جایی ببینمش. شکی نداشتم که این بار بدون فکر و بی توجه به موانعی که سر راهم بود برای دیدنش میرفتم. و بالاخره روز موعود رسید. یادم اون روزا اونقدر فکرم درگیر اون نامه‌ها بود که انگار درد کتک‌های تیمور خانم قابل تحمل‌تر شده بود. اصلا دنیا رو جور دیگه‌ای می‌دیدم. درخت‌ها انگار سبزتر بودن و پرنده‌ها انگار خوش آوازتر. اون روز تازه از خواب بیدار شده بودم و پنجره اتاقو باز کرده بودم تا هوای اتاق عوض بشه. بوی نون تازه‌ای که کبرا خانم میپخت پیچیده بود تو اتاق. گرسنه بودم و بوی نون گرسنگیمو بیشتر کرده بود. واسه لحظه‌ای دلم خواست که از اون نونای گرمو بردارم و خالی خالی بخورم. واسه همین 4 قدمو سرم کردم و در اتاقو باز کردم. و به عادت همیشه و به انتظار دیدن کاغذی که هر روز صبح می‌دیدم، نگاهی به زمین انداختم. و با دیدن کاغذ سری دور و برم و نگاه کردم و وقتی دیدم کسی نیست سری خم شدم و برش داشتم. اول خواستم برگردم تو اتاق و کاغذ رو بخونم. اما بوی خوش نون و وسوسه خوردنش مانعم شد. کاغذ رو تو لباسم مخفی کردم و رفتم تو مطبخ. کبرا خانم با دیدنم لبخندی به پهنای صورت زد و گفت: صبح بخیر خانم کوچیک. اول صبحی اینجا چی کار میکنید؟ نشستم کنارش و یه دونه نون برداشتم و گاز بزرگی ازش گرفتم. کبرا خانم با تعجب نگام کرد و گفت: خانم جان، میگفتید میآوردم اتاقتون. شما چرا زحمت کشیدید؟ با دهن پر گفتم: دوست داشتم بیام بالا سر تنور بخورم. تو کارتو بکن. و نمیدونم چی شد که یهو احساس کردم بوی کره تازه به مشامم رسیده و گفتم: کبرا خانم، کره دارید؟ نونو کره عوض کردم. کبرا خانم چشماشو ریز کرد و گفت: ای خدا، یعنی میشه؟ نکنه آبستنی دختر؟ خندیدم و گفتم: نه بابا، دیشب درست شام نخوردم، سر صبحی با صدای قار و قور شکمم بیدار شدم. اینو گفتم و ظرف کره رو ازش گرفتم و تکه‌ای از کره رو لای نون گرمم گذاشتم و از جا بلند شدم. دیگه طاقت نداشتم و میخواستم زودتر نامه رو بخونم. اونقدر دست بچه بودم که نگاهی به اطرافم انداختم و وقتی دیدم تو حیاط کسی حواسش به من نیست، لای کاغذ رو باز کردم که اینطور نوشته بود: دوست دارم امروز زیر درخت نارنج ببینمت. اسم درخت نارنج رو که خوندم انگار بوی بهار نارنج پیچید توی مشامم. لبخندی زدم و کاغذ رو مچاله کردم و توی لباسم گذاشتم و با ذوق به سمت اتاقم رفتم. هوای خنک اول صبح و بوی نون تازه و خوندن اون نامه حالمو حسابی خوب کرده بود. جلوی آینه اتاقم ایستادم و نگاهی به صورتم انداختم و دست بردم و از سرخابی که داشتم کمی به گونه‌هام زدم. دامن پرچینمو پوشیدم و چرخی تو اتاق زدم و سرخوش خندیدم. خیلی وقت بود لبم به خنده باز نشده بود. انگار درست از روزی که پا تو اون عمارت گذاشته بودم خندیدن و از یاد برده بودم. 4 قدم و کمی عقب بردم و از پشت موهای بافته شدم و روی شونم انداختم و در اتاقو باز کردم و سرکی به اطراف کشیدم. اهل عمارت انگار هنوز زندگی رو شروع نکرده بودن. یا شایدم عده‌ایشون خواب بودن. نمیدونم. هرچی که بود این بهترین فرصت برای دیدن نگارنده نامه‌ها بود. پاتوند کردم و به سمت حیاط پشتی عمارت دویدم. اونجا معمولا خلوت بود و کسی زیاد رفت و آمد نداشت. حیاطی که بیشتر به باغ شبیه بود و تو اون فصل با بوی خوش شکوفه هاش هوش از سر آدم می‌برد. آنچنان کنجکاو بودم که ببینم کسی که این جملات عاشقانه رو برام می‌نویسه کیه، که اصلا یادم رفته بود مقام من تو اون عمارت چیه. فقط ولع داشتم ببینم چه شکلیه و هدفش از این کارا چیه. همونطور که داشتم پاورچین میرفتم از دور جوونی رو کنار درخت دیدم که پشت من وایساده بود و دست گل کوچیکی از گلای وحشی صحرایی دستش بود. قد بلند بود و تقریبا لاغرندم. انگار متوجه حضورم شد که یهو برگشت به سمتم. اهل عمارت نبود، یا حداقل من تا اون روز ندیده بودمش. پوست روشنش آفتاب سوخته شده بود و چشم و ابروی مشکی رنگی داشت. محو تماشاش بودم که انگار تازه به خودم اومدم و فهمیدم چه غلطی کردم. من زن خام بودم و تو حیاط عمارت اربابی با جوونی که هیچ شناختی ازش نداشتم وعده گذاشته بودم. یهو ترس کل وجودم رو گرفت و همون لحظه از کارم پشیمون شدم و با ترس قدمی به عقب برداشتم. اما مرد جوون با چند قدم بلند سری خودشو به هم رسوند و روبروم وایساد. لبخندی به لب داشت و جوری نگام میکرد که حس بدی به هم دست میداد.
به سختی زبون باز کردم و گفتم من باید برم و خواستم برم که بازومو محکم گرفت تو دستش. لرز بدی به جونم افتاد. اشک توی چشمام حلقه زد و با بغض گفتم ولم کن، باید برم. خانه اگه بفهمه زندم نمیذاره. اخ میکرد و گفت کجا بری؟ نترس، کسی نمیفهمه اینجایی. تا زمانی هم که خان بخواد بفهمه ما فرسنگ ها از اینجا دور شدیم. یخ کرده بودم و انگار چشمم تازه باز شده بود. اگه فرار میکردم معلوم نبود چی به سر خانوادم میومد. تازه من اصلا این مرد رو نمیشناختم. چرا باید باهاش فرار میکردم؟ اصلا چطور بهش اعتماد میکردم؟ اصلا این مرد منو از کجا دیده بود؟ چطور دیده بود و شناخته بود که یک دل نه 100 دل عاشقم شده بود و نامه عاشقونه واسم میفرستاد؟ به خودم لعنتی فرستادم که چرا الان تازه به این فکر افتادم و دارم این موضوع رو کنکاش میکنم. و با التماس گفتم من نمیخوام فرار کنم. پشیمون شدم. تو رو خدا ولم کن. دست گلو با عصبانیت انداخت رو زمین و منو کشون سمت خودش. حالم داشت به هم میخورد. حس میکردم زمین و زمان داره دور سرم میچرخه. مدام خودم رو نفرین میکردم که چطور راحت خودم رو به این درد سر انداخته بودم. و تقلا میکردم و با صدایی که سعی میکردم بالا نره میگفتم ولم کن. به خدا ول نکنی جیغ میزنم همه بریزن سرت. پوزخندی زد و گفت جیغ بزن. دیالا جیغ بزن. ببینم بعدش کی ضرر میکنه. بدبخت. اول از همه تیمور خان خود تو رو اینجا چال میکنه. پس به نفته با من بیای. من عاشقتم دیوونه. اینو بفهم. خواستم تقلا کنم و ازش فاصله بگیرم که با شنیدن صدایی از پشت سرم جون از تنم رفت و قلبم از حرکت وایساد. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.